تو این قسمت از برنامه می‌خوایم حسابی تو شهر استانبول بچرخیم و چند جای مختلف شهر رو بهتون معرفی کنیم. روز سوم سفر ما و صحبت در مورد جابجایی تو استانبول با مترو و اتوبوس، بازدید کامل از پاساژ و آکواریوم فلوریا و همچنین نهار تو فودکورت این پاساژ، خرید از فروشگاه زنجیره‌ای ماکرو سنتر، اسونه تو شیرینی فروشی و کافه حافظ مصطفی. پس همراه ما باشین تو قسمت دوم وقت سفر به استانبول. مرحبا، من محمد هستم و خوش اومدیم به قسمت دوم استانبول، برنامه وقت سفر که رادیو فرهنگ پخش میشه. این قسمتی که داریم میبینید قسمت دوم برنامه است و تو قسمت قبلی در مورد پرواز از تهران به استانبول صحبت کردیم. یه روز کامل تو پاساژ جواهر چرخیدیم و خرید کردیم، یه گشتم زدیم تو خیابون استقلال. از اونجایی که تو دو روز قبلی هر روز بارون اومد، ما برنامه خاصی برای روز سوم نداشتیم و فقط بیدار شدیم تا صبحونه رو توی هتل بخوریم و بعد فکر کنیم ببینیم که کجا می‌خوایم بریم. همونطور که تو قسمت قبلی هم گفتم، صبحونه هتل بسیار کامل و خوب بود و از این نظر کاملا ما راضی بودیم. برنامه اینجوری شد که گفتیم صبحونه رو بخوریم و بعدش بریم به سمت ورودی هتل تا با ماشینی که هتل آماده کرده بود بریم تا میدون تکسیم و بعد از اونجا ببینیم با مترو کدوم سمت می‌خوایم بریم. خب روز سوم شروع شد تقریبا دیگه. خب صبحونه رو خوردیم، کارا رو انجام دادیم، یه سری رزرو هم من انجام دادم که جلوتر دیگه می‌بینیم و الان میریم میدون تکسیم. یه ذره میخوام ببینم آیا از نظر یه ذره میخوام سوال بپرسم از صرافی‌ها ببینم راهی هست که من بتونم از ایران پول چنج کنم، یعنی با کارت بانکی ایرانی بتونم تبدیل کنم به لیر. یک راهش اینه که برم کارت بکشم احتمالاً، یه راهش هم اینه که از ایران حواله بشه پول برای ترکیه و مثلا حواله رو من به صرافی هماهنگ کنم و برم ازشون بگیرم. امروز بازار قدیمی و بازار بزرگشون خیلی فکر زیاد. امروز بازار قدیمی بازار بزرگشون تعطیله، پس من نمیتونم امروز برم حالا صرافیایی که آشنا توی بازار هستن حواله بگیرم و بازارم نمیتونیم بریم. پس الان برنامه رو به نظر میاد که بهتره که ما بریم میدون تکسیم، از اونجا بریم سوار مترو بشیم بریم به سمت فلورا آکواریوم. روز سوم بازم بازم یعنی هوای یکی از چیزایی که شما تو استانبول واقعا متوجهش میشین اینه که احترامی که به حیوانای داخل شهر مثل سگا و گربه‌ها گذاشته میشه و تو هر ایستگاه مترویی هم که میریم یه بخشی مثل این میبینی که غذا برای گربه‌ها قرار گرفته که حتی اگه تو ایستگاه مترو هم اومدن و از سرما خواستن اونجا بمونن غذا داشته باشن. خب از اونجایی که بعد خودمون من اومدم بیرون کارتمو جا گذاشتم، استانبول کارتمو جا گذاشتم توی اتاق. الان فرصت خوبیه که یعنی خریدن یه استانبول کارت رو بریم. خب اینویسی می‌کنیم استانبول کارت با 50 لیر. بعد You can buy a Istanbul card from this menu. Please take your card from return tray below. داری پرینت میکنی کارتمو کارت. حالا باید احتمال بذارم خب صفر موجودیش مثلا 50 تا هم شارژش کمتر 20 تا شارژش نه 50 ta که فکر کنم هر مسیر 10 تا بندازه. Kartınızı alan işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti. هیچ میگه میخوای نمیخوای در طول استفاده کردن از مترو خیلی سخت نیست. یعنی شما قشنگ من خودم قبل از اینکه بیام فکر میکردم چون میگفتن خیلی تاکسی گرونه، اونقدری که میگن گرون نیست، حداقل برای مسیر نزدیک میارزه واقعا که شما بخواین از تاکسی استفاده کنید. غیر قابل استفاده نیستش اونجوری که نتونی سوار شید. ولی استفاده کردن از اتوبوسش هنوز سوار نشدم، ولی استفاده کردن متروش سخت نیست. این یه داستان دیگه اینه که شلوغ نیست به اون شکل که شما بخواید مثلا سیف نباشه، کثیف باشه، راه میتونید استفاده کنید از مترو.
شما به کمک اپلیکیشنی که تو قسمت قبلی معرفی کردم و مسیرهای اتوبوس‌ها و متروها رو از روش میتونستیم ببینیم، خط رو انتخاب کردیم و تا یه جایی به ما گفتش که باید مسیر به حساب مسیرمون رو عوض کنیم، از مترو خارج میشدیم و هم مرتبط بود از همونجا به یه ایستگاه دیگه میرسیدیم که مقصد اتوبوس‌ها بود و یه چیزی شبیه BRT هایی که تو شهر تهران وجود داره و اتوبوس‌های خطی که میتونست ما رو تا نزدیکی‌های اون فلوریا آکواریوم برسونه. البته دقیقاً نزدیک اون نمی‌رسیدیم، ولی شاید مثلا اونجا خیلی نزدیک بود تا یه تاکسی کوتاهی بگیریم و با تاکسی بقیه مسیر رو بریم. مسیر طولانی بود و واقعا به نظر می‌صرفید که بخوایم با اتوبوس بریم، چون اگه همین مسیر رو با تاکسی می‌خواستیم بریم یه هزینه خیلی خیلی زیادی باید پرداخت می‌کردیم. و از طرفی هم اتوبوس‌ها حداقل تو مسیر رفت که خلوت و خوب بود و این هوای دلانگیز بارونی استانبول هم که مسیر ما رو راحت‌تر می‌کرد. از ایستگاهی که ما سوار اتوبوس شدیم تا ایستگاهی که پیاده می‌شدیم تقریبا نزدیک فلوریا آکواریوم بود، یه چیزی بوده 23 کیلومتر مسیر بود که شاید حدود نیم ساعت ما تو راه بودیم و اینجا هم ایستگاهیه که ما باید از اون خارج بشیم و بریم ببینیم که تاکسی پیدا می‌کنیم یا نه. فورتونه بشه نمی‌فهم چجوری باید بگیم. ما با به حساب بیارتی خودمون متروباس استانبول اومدیم سر خیابون. اینو نگاش کن. از تو آب نخور همون جان بیا پایین کثیف بکن. ما اومدیم سر یعنی از ایستگاه اتوبوس اومدیم بالا. حالا از اینجا احتمالاً تاکسی هم وایستاده منتظرم. میپرسم میگم مثلا احتمالاً بهشون بگم اگه تاکسی مت دارن ما رو ببرن تا به حساب آکواریوم، چون مسیر یه ذره طولانیه برای پیاده رفتن و اینا فکر می‌کنم. با یکی از تاکسی ها به توافق رسیدم و تاکسی متر هم داشت. همونطور که می‌بینید روی آینش هزینه‌ای که داره اضافه میشه رو می‌نویسه. مدت رسیدیم به پاساژ فلوریا که آکواریوم فلوریا اونجا هستش و هزینه تاکسی میدم 51 لیر شد. مغازه‌های پاساژ مغازه خوبی بود، ولی از اونجایی که تایم نهار رسیده بود و ما هم کم کم گشتمون شده بود، گفتیم اول بریم فود کورت پاساژ تا نهار رو بخوریم. این نهار ما KFC و برگر کینگ رو انتخاب کردیم. KFC 154 لیر، برگر کینگ هم که من انتخاب کردم به خاطر این نوشابه‌های کینگ سایزش 106 لیر هزینه شد. چیزی که توی رستوران‌های خارج از کشور همیشه هستش اینه که سس اضافه اگه بخوایم باید هزینه‌اش پرداخت کنیم. مثلا من اینجا رفتم 2 تا سس اضافه گرفتم که این سس 7 لیر بابتش از من گرفته بود. هوا انقدر سرد شده بود که دیگه ما اصلا کلا کنار ساحل رفتن کنسل کردیم و ترجیح دادیم مثلا این پشت شیشه‌های فود کورت یه ذره نگاه کنیم به کشتی‌هایی که نزدیک ساحل بودن. این وقت از دست ندیم و بریم بلیت فلوریا آکواریوم رو بگیریم. دوربین گوشی خیلی بهتر نشون میداد، خیلی دور نشون میداد. برای بلیت نفری 400 لیر هزینه باید بکنیم. خب ما وارد استانبول آکواریوم شدیم. میگن بزرگترین آکواریوم خاورمیانه است. البته چیزای دیگه هم جالبی داره، مثلا این رو من میبینم چیزای مختلفه. فکر کنم اینا مثلا حالت سینما سه‌بعدی و ایناست. پارک داره. حالا باید بریم جلوتر ببینیم هر کدوم از اینا چیه. فعلا تیکتی که ما برای فقط حساب آکواریوم گرفتیم 400 لیر به ازای هر نفر.
وقتی که گیت رو رد می‌کردیم و وارد به حساب مجموعه می‌شدیم، بخشای مختلف وجود داشت، خیلی طراحی قشنگ، جای زیاد درست شده بود برای اینکه عکس بگیریم و من ترجیح میدم دیگه خیلی رو این بخش صحبت نکنم، شما فیلم‌ها رو ببینید تا بخشای مختلف هم بتونیم یه ذره با هم دیگه با موزیک ببینیم. اینجا میتونید قواسی کنید اینجا. چند تا مثلا از آکواریوم که می‌ذاره باز دوره از این دودینا هست. این دفعه دودی رو انداختم و درست بود و کنارش هم شما می‌تونید اینجا صندوق ماساژ استراحت بکنید تا دوباره مثلا به بخش بعدی برسید. اینجا که ویو دریای مارماراست. خوراک کساییه که ترس از غذای بسته و اینا دارن. بعد از گذشتن از چند تا بخش رسیدیم به این بخش که انگار یه حیات وحشی رو داشته بود، یعنی دنیای زیر آب بخش قطب بود و برای ورودی هم یه چیز جالبی گذاشته بودن، یه تیکه یخ بود که یخ واقعی بود و هر کسی میتونست دست بزنه بهش. یه تیکه یخ بزرگ بود که حالا نمیدونم چجوری این آب نمیشد. چند ساعته توی حالا هنوزم ادامه داره بازم 400 لیر ارزش به خرید خدایی میارزه، یعنی یک بار اومدنشو حداقل پیشنهاد میشه. این گلیه اون واسه قیبس چی میده؟ کنم عصبانی
از چند ساعت گشتن توی فلوری آکواریوم از این آکواریوم خارج شدیم و اومدیم توی فضای خود پاساژ و همون اول یه فروشگاه زنجیره‌ای مثلا یه هایپرمارکتی بود که نظر ما رو جلب کرد به اسم ماکرو سنتر. بعد اینکه میدونید اساس این برنامه بر اساس اینه که قیمت‌ها رو شما بتونین کاملا داشته باشین، من میگم اینجا یه گشت کوچیکی زدیم فقط و یه دونه نوشیدنی، یه ظرف توت فرنگی و یه ظرف آناناس و یه دونه از این یخ پلاستیکی ها که داخل نوشیدنی میندازه. یه بسته‌شو گرفتیم و اینو جمع شد 154 لیر. وقتی اومدیم بیرون و دوباره اومدیم توی فضای پاساژ دیدیم که شیرینی فروشی حافظ مصطفی اینجا هم یه شعبه داره. شعبه شامل 2 بخش بود، یه بخش که شیرینی فروشی بود و وقتی میرفتیم پشت فضای بازی داشت که یک نوع کافه‌ای داشت، مشرف بود به ساحل اون فضا و جای خوبی بود. گفتیم خوبه که بشینیم و یه چایی ترکی بخوریم با باقلوای حافظ مصطفی. اومدیم این شعبه‌ش هم که کنار ساحل و که سفارش بدیم حداقل یه چیزی بزنیم که دیگه از این منطقه خارج بشیم و بریم به سمت میدون تاکسی. جای همه خالی حافظ مصطفی. 2 تا چایی، یه اسلایس کیک و یه کنافه‌ای که ما سفارش دادیم اینجا هزینه شدش 225 لیر. بسه و اول اینو باید بریزم. این هم که پودر بسته. جای همه خالی. بزنیم ببینیم چجوریه. حافظ مصطفی که اومدیم بیرون، فروشگاهی که ما اونجا دیدیم و السیواکیش خوشم اومد و رفتیم داخل و یه سری خرید السیواکی که انجام دادیم. از بیرون اومدن از پاساژ دوباره با همون سیستم یه تاکسی گرفتیم که تاکسی متر داشت تا ایستگاه متروبوسی که ما از اون پیاده شده بودیم. هزینه اون تاکسی هم شد 60 لیر. میکنم که مسیرایی که طولانی تره، حالا چون دقیق نگاه نمی‌کردم، معمولا 10 لیر 15 لیر هزینه هر جابجایی میشد، ولی این مسافتی که بیشتر بود و با اتوبوس اومدیم احتمالاً هزینهش بیشتر بود و لازم شد که ما دوباره استانبول کارتمون رو 40 لیر دیگه شارژ کنیم. دوباره همون سیستم با اتوبوس اومدیم تا مترو، با مترو اومدیم تا میدون تکسیم و از تکسیم هم یه تاکسی گرفتیم تا ما رو برسونه به هتل. چون دیگه خیلی راه رفته بودیم، خسته شده بودیم، دیگه جای دیگه این نرفتیم و هزینه تاکسیمون هم تا هتل 40 لیر شد. تو قسمت قبلی وقتی که هتل گرفتیم من یه سری از امکانات هتل بهتون نشون دادم. یکی از اونها یه سری چیزایی که شامل امکانات هتل بود، یکی سونای خشک و سونای بخار بود، حموم ترکی بود که یه حموم خاص خودشونه و باشگاه و چیزای دیگه این شکلی. من وقتی رسیدم هتل هماهنگ کردم برای نیم ساعت بعد رزرو کردم که در اختیار ما گذاشتن، به مدت فکر کنم نیم ساعت 1 ساعت در اختیار ما بود و رفتیم از اونها استفاده کردیم و شام هم بیرون سفارش دادم برامون بیارن و زودتر خوابیدیم تا برای فردا که می‌خوایم کلی جا بریم بچرخیم خسته نباشیم. و اینجا قسمت دوم سفر ما به استانبول تموم میشه. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو رو دیدین. ممنون میشم لایک و سابسکرایب کنین. اینجا قسمت سوم برنامه و پایینش هم پلیلیست کامل برنامه‌های وقت سفر رو برای شما قرار دادم. حتما قسمت سوم این ولاگ سفر ما رو هم ببینید که کلی جای دیگه می‌خوایم توی اون قسمت هم بریم. مراقب خودتون باشین. خداحافظ.